سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. من الیاس زاره هستم از چنل یوتیوب پروگرامر بوی. توی این قسمت از آموزش های چنل یوتیوب پروگرامر بوی میخوایم یک صوت رو توی کنسول اپلیکیشن سی شارپ پخش کنیم. برای اولین کار باید بیایم فایل صوتی رو که داریم، احتمالا با فرمت های دیگه است، باید با فرمت ویو تبدیلش کنیم. این mp3 بود. خب میایم میزنیم convert audio format on. خب توی اینجا این صوت رو درگ میکنیم بیاد اینجا آپلود بشه و بعد با فرمت ویو ازش خروج میکنیم. خب فایل ما آپلود شد. از اینجا کانورت رو میزنیم و فایلمون رو دانلود میکنیم. حجمش هم یکم زیاد شده. از اینجا من کاتش میکنم توی همین کوچه خودم و اسمش رو هم همین ساوند وان. خب کارمون با این سایت هم دیگه تمومه. ویژوال استودیو رو باز میکنیم و یک پروژه جدید از نوع کنسول اپلیکیشن ایجاد میکنیم. اپلیکیشن دات فریمورک اسمش رو میوزیک یا ساوند صبر میشه تا پروژه رو بسازه. خب پروژه ما رو ساخت. توی اولین مرحله باید بیایم یک کتابخونه رو یوزین کنیم. سیستم دات مدیا. خب این کتابخونه رو که یوزین کردیم باید بیایم یک متغیر از نوع استرینگ با نام ساوند فایل که آدرس فایل صوتیمون هست بسازیم. خب اینجا باید بیایم آدرس رو کپی کنیم و اینجا پیست کنیم و اسم فایل رو بدیم sound1.wave. خب بعدش باید بیایم یه متغیر از نوع ور تعریف کنیم layer که برابرش میگن نیو
ساوند پلیر. خب حالا باید از این پلیرمون استفاده کنیم. پلیر دات ساوند لوکیشنش رو میکنیم ساوند فایلمون که اون بالا ساختیم و حالا باید بریم پلیر رو پلی کنیم. خب پروژه رو استارت میکنیم تا ببینیم اجرا میشه فایل صوتیمون یا نه. خب یک کنسول تیکی هم من بدم اینجا. خب این که فایل صوتی برای ما اجرا شد، ولی من صداش که داشتم کم میکردم. پروژه بسته شد. بله فایل صوتی به درستی انجام میشه. خب این هم از این قسمت از آموزش های چنل یوتیوب پروگرام بوی. اگه دوست داشتید چنل من رو هم سابسکرایب کنید. ممنون که این ویدیو رو دیدید.